آدم و حیوانات رو دوست دارن. بعضیا تو خونه‌شون نگهداری میکنن و یه جورایی هم رابطه دوستی و احساسی برقرار میکنن. بعضیام برای محافظت از خودشون یا داراییشون از حیوونا استفاده میکنن. ولی امان از روزی که گرسنه یا مریض بشن. اونا رو میکشن تا گرسنگی یا مریضیشون برطرف بشه. این کار رو حتی به قیمت انقراض این موجودات زیبا انجام میدن. پس با من همراه باشید تا بریم به دنیای داروسازی از حیوانات. جایی که از حیوانات استفاده یا حتی سوء استفاده میشه تا داروهای مختلف تولید بشه. به کانال علمی کاشف خوش اومدید. بریم سراغ اولین حیوان داروسازمون. خرچنگ نعل‌اسبی، یه گونه دریازی که بهش فسیل زندم میگن، چون 300 میلیون سال قدمت داره و حتی 100 میلیون سال قبل از دایناسورها روی زمین زندگی میکرده. این خرچنگ یه خون آبی رنگ داره که دانشمندا خیلی دوستش دارن، چون یه ماده شیمیایی داخلشه که مقدار کمش هم میتونه باکتریا رو شناسایی کنه. دور باکتریا لخته ایجاد میکنه و گیرشون میندازه. به همین دلیل از خون این خرچنگ مواد استریل کننده و داروهای وریدی تولید میکنن. عنکبوت استرالیایی، نیش این موجود میتونه آدمو بکشه، ولی یه پپتید به اسم HI1A تو سمش وجود داره که تو داروسازی خیلی مفیده. آدمایی که به خاطر سکته مغزشون آسیب میبینه، اگه تا 4 ساعت بعد از سکته از این ماده بهشون تجویز بشه، از 90% آسیب میتونن جلوگیری کنه. این ماده تو درمان یه نوع صرع خاص هم مؤثره و میزان مرگ و میر رو خیلی کاهش میده. این صرع که بهش سندرم درویت هم میگن، تو سال اول زندگی شروع میشه و 30 برابر کشنده تر از انواع صرعه. خفاش خوناشام، این جانور که بهش خفاش ومپایر هم میگن، خون حیواناتی مثل اسب، گاو و خوک رو میمکن و ازش تغذیه میکنن. این خفاش ها بومی آمریکای مرکزی و جنوبی هستن. بزاق این خفاش تو جلوگیری از لخته شدن خون تأثیر زیادی داره و خون رو رقیق میکنه. حلزون مخروطی، گونه ای از نرمتنان دریایی که سم کشنده‌ای داره. دانشمندای دانشگاه یوتای آمریکا میگن سمی که حلزون برای شکار از خودش تولید میکنه، سطح انسولین طعمه رو به سرعت کاهش میده و باعث مرگشون میشه. دانشمندا امیدوارن بتونن از این سم برای کمک به بیماران دیابتی استفاده کنن. از این سم دارویی به اسم زیکونیتید هم استخراج میشه که به عنوان یه مسکن درد عمل میکنه. تمساح چینی، این تمساح که بهش اولیگاتور هم میگن، شکار میشه تا از گوشتش واسه درمان سنتی سرماخوردگی و بعضی سرطانها استفاده بشه. جمعیتشون انقدر کم شده که تعداد زیادی از اونا رو تو مراکز تخصصی نگه داشتن تا زاد و ولد داشته باشن و انقراضشون به تعویق بیفته. آهوی مشک، یکی از 7 گونه مختلف آهو به شمار میاد. از اسمش مشخصه چی داره که معروفه. یه غده مشک دارن که بوی شیرینی داره. به غیر از ساخت عطر، تو تولید داروهای سنتی چینی هم استفاده میشه. این داروها واسه درمان بیماریهای مربوط به گردش خون و آرامش اعصاب استفاده میشن. سالانه 17 الی 20 هزار رأس از این آهو تو روسیه کشته میشه که همین کار باعث شده نسلشون در معرض انقراض قرار بگیره. هیولای هیلا، یه نوع مارمولک سمی که بومی جنوب غربی آمریکا و شمال مکزیکه. از سم این مارمولک یه قرص به اسم اگزناتید درست میشه که با افزایش تولید انسولین تو خون به کمک افراد مبتلا به دیابت نوع 2 میاد. این دارو به تخلیه معده هم کمک میکنه و باعث میشه اشتها کم بشه و در نتیجه وزن بیمار کاهش پیدا کنه. خرس آفتاب، این خرس که نسلش داره منقرض میشه،
بیشتر تو کشورهای چین، ویتنام و کره جنوبی پرورش داده میشه. دلیلش هم به خاطر استفاده از کیسه صفراشه. پزشکا معتقدن که صفرای این خرس تو درمان بیماری‌های مثل گلودرد، سنگ صفرا و بواسیر مؤثره. این حیوونا رو تو قفس‌های تنگی پرورش میدن که حتی نمیتونن داخلش دراز بکشن و با روش‌های خشن و بدون توجه به سلامتشون اونا رو جراحی میکنن و کیسه صفراشون رو خارج میکنن. فیل آسیایی تو کشور میانمار خمیری از پای این فیل‌ها درست میشه که به گفته خودشون تو درمان بیماری فتق مؤثره. شکار غیر قانونی این جانورهای غول‌پیکر باعث شده جمعیتشون خیلی کم بشه و تو لیست حیوانات در معرض انقراض قرار بگیره. مار افعی دانشمنده از زهر این نوع مار به دارویی به اسم کاپتوپریل رسیدن. این دارو برای درمان فشار خون بالا، بیماری‌های قلبی و حفظ عملکرد کلیه تو بیماری دیابتی استفاده میشه. گربه این حیوان دوست داشتنی هم یه داروساز حرفه‌ایه. از غده فوق کلیه گربه اپینفرین یا به قول معروف آدرنالین هم استخراج میشه. قرص آدرنالین تو درمان بیماری‌های قلبی و افراد مبتلا به آسم استفاده میشه. از غده تیروئید گربه داروی تیروکسین گرفته میشه. این دارو برای درمان بیماری‌های مربوط به غده تیروئید استفاده میشه. هنوز تموم نشده. از ترشحات لوزالمعده گربه هم انسولین استخراج میشه که مخصوص افراد مبتلا به دیابت. گورخر گراوی از گونه‌های در خطر انقراضه که فقط تو جنگل‌های کنیا و اتیوپی آفریقا میشه پیداشون کرد. طبیب‌های سنتی آفریقا از گوشت و چربی این حیوونا تو درمان بیماری سل استفاده میکنن. از 15,000 گورخری که تو دهه 1970 وجود داشت، الان حدود 3,000 رأس باقی مونده. گاومیش وحشی آدم‌ها این حیوان بیچاره رو شکار میکنن تا از شاخش برای درست کردن داروهای سنتی استفاده کنن. این شکار بیشتر تو جنوب شرقی آسیا و به خصوص تو چین اتفاق میفته. انقدر شکار این حیوان زیاد شده که نسلش تو کشورهایی مثل بنگلادش و ویتنام به کلی منقرض شده. از بدن این گاومیش یه ماده به اسم کلینیکال درین استخراج میشه. این ماده حجم خون رو تنظیم و افزایش میده. حتی از افت فشار هم جلوگیری میکنه. قورباغه این موجودات تو پوستشون غلظت بالایی از یه نوع خاص آنتیبیوتیک رو دارن که ضد میکروب هستن. از این ماده یه نوع پماد ضد میکروبی درست کردن که روی زخم بیماری دیابتی میزنن تا عفونت رو کاهش بده.